میدونستید دیسک کمر قابلیت ترمیم داره، اونم بدون نیاز به جراحی؟ برای رها شدن از انواع دردهای کمر با من همراه باش. سلام دوستان، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز میخوام درباره کمردرد صحبت کنیم، اینکه علت کمردرد چی هست و درمانهای ساده برای فتق دیسک بین مهره‌ای و تنگی کانال نخاعی و همچنین حرکات اصلاحی که انجام دادنشون باعث بهبود کمردرد خواهد شد رو خدمتتون عرض کنم. مخصوصا در چند ساله اخیر که جراحی‌های کمر و سیدی‌گذاری روی مهره‌های کمر خیلی بیشتر شده، توصیه می‌کنم ویدیو رو تا پایان ببینید و از نکاتش استفاده کنید. دیسک بین مهره‌ها یک بافت پروتئینی شکل هستش که بین ستون مهره‌ها قرار گرفته و برای راحتی حرکات ستون مهره‌ها کارایی داره. چند تا علت وجود دارن که باعث بیرون زدگی دیسک بین مهره‌ای یا اصطلاحاً فتق اون میشه و باعث کمردردها میشه. یک تعداد از علت‌ها شامل فشار، تصادفات و ضرباتی هستش که به ستون مهره‌ها وارد میشه. البته درصد خیلی کمی از کمردردها به این علت هستش. علت دیگه‌ای داریم که مهمتر هست. یکی اسپاسم عصب و عضله هستش که مهره‌ها رو به همدیگه نزدیک میکنه و تحت فشار میده دیسک بین مهره‌ای رو و باعث فتق یا بیرون زدگی دیسک میشن. از اونجا که یه تعداد عصب هم از کنار مهره‌ها رد شدن، دیسک فتق پیدا کرده باعث ایجاد فشار روی عصب بین مهره‌ای و اطراف اون میشه و در نتیجه دردهای خیلی وحشتناک در ناحیه کمر و پاها ایجاد میکنه. علت دیگه کمردرد کم آبی بدن هستش. کم آبی باعث کاهش انعطاف دیسک ها میشه. در نتیجه باعث بروز آرتروز در مفاصل گردن، کمر و همچنین در زانو میشه و دردهایی رو ایجاد میکنه. مخصوصا در افراد بالای 50 سال توصیه میکنیم داخل آب خیلی مقدار ناچیزی، نمک ارگانیک، نمک صورتی، نمک آبی یا نمک دریا بریزن و مصرف کن، چون خاصیت خیلی زیادی داره. علت بعدی گرمی و سردی بدن هستش. موقعی که ورزش میکنید، رانندگی میکنید، بدنتون گرم شده، عرق کرده، یهو از این ناحیه خارج میشید، وارد فضایی که باد میوزه میشید، جلوی کولر میشید، باعث اسپاسم عصب و عضله و درد میشه. یک علت دیگه همون پوشیدن کفش‌های نامناسب هستش و غیر طبی و یا کفش‌های پاشنه بلند که فشار بسیار زیادی رو به ناحیه کمر و زانو وارد میکنه و یکی از علل بروز فتق دیسک بین مهره‌ای و دردهای اون هستش. یک علت دیگه برای کمردردها حالات روحی است. افرادی که حس میکنند حامی ندارند، روحیه ظریفی دارند، ترس از دست دادن، ترس از بیپولی، ترس از جدایی دارند، باعث درد در ناحیه گردن و کمر میشه. ببینید این تحقیق علمی تثبیت شده هستش. علل روانی که وجود داره حتی باعث دردهای جسمانی میشن. درد راجعه میگم بهشون، من درگیری ذهنی دارم ولی جسمم درد میکنه، چون به طور غیر مستقیم بار روانی وارد مفاصل میشه و این دردها رو شامل خواهد شد. یک علت دیگه کمردردها هم عرض کنم خدمتتون، اسیدی شدن بدنه. یاد میگه چه ربطی به درد کمر داره؟ افرادی که عصبانی هستن، ترشیجات و سردیجات زیاد مصرف میکنن، تو اسیدیته معده بیشتر میشه، در نتیجه اسپاسم‌های عضلانی بیشتر میشه. عضلات کمر هم درگیر همین اسپاسم‌ها و دردها خواهند شد. یک علت دیگه برای بروز کمردرد یبوست هستش، چون ستون مهره‌ها و روده‌ها در حالت یبوست تحت فشار هستند و درد فراوانی رو متحمل میشن. ما در ویدئوی مربوط به یبوست هم به طور کامل به این نکته اشاره کردیم. دعوت میکنم حتما این ویدئو رو تا پایان تماشا کنید. ما باید برای درمان کمردرد اول علت‌ها رو پیدا کنیم و برطرف کنیم. یبوست اگر یک علتش هست باید برطرف بشه. مثلا روغن کرچک یا دمنوش برگ سنا و گل محمدی رو بنوشید. یبوستتون که برطرف شد، فشار از روی ستون مهره‌ها و روده‌ها برداشته میشه و دیگه دیسک بین مهره‌ای تحت فشار نخواهد بود. بعد شروع کنید مثلا با روغن زیتون یا روغن سیاه‌دانه آرام موضع کمر رو ماساژ بدید تا دردش التیام پیدا کنه. اما برسیم به قسمت جذاب ویدئو، یعنی درمان‌های موضعی برای کاهش کمردرد و حتی بهبود اونها. با روشی که خدمتتون عرض میکنم بین 2 هفته کاهش خیلی زیادی در کمردردتون خواهید دید و نیازی به جراحی هم نخواهید داشت.
شما تا 1 ماه این روش ها رو انجام بدید نتیجهش رو خواهید دید قطعا. یکی از این موارد آرامش ذهن هستش. گرفتاری های فرضی، نگرانی هایی که فقط ممکن هست در ذهن ما باشن، شاید اصلا اتفاق هم نمیافتن، بار روانی ما رو افزایش میدن. عرض کردم اسپاسم و گرفتگی عضله رو بیشتر میکنن. نیاز به رهاسازی ذهن داریم با مدیتیشن و آرامش. مورد بعدی استراحت هستش. افرادی که دیسک بین مهره‌ای دارن، درد زیادی دارن، فتق پیدا کرده، باید استراحت مطلق بین 1 تا 5 روز اول رو داشته باشن تا اون فشار از روی عصب برداشته بشه. اما در کنار اونها این نکات رو هم باید رعایت کنن. یکیش روغن مالی هستش. چرا؟ چون خونرسانی در موضع رو افزایش میده. خونرسانی که بیشتر میشه التهاب کم میشه و تقویت میکنه عضلات رو. بهترین روغن برای انجام این کار روغن سیاه‌دانه با روغن بادام تلخ هستش. به نسبت مساوی ترکیب کنید و روی موزه بمالید. یک روش دیگه که روش سنتی هستش و فوق‌العاده برای تسکین درد کمر. دنبه گوسفند رو به صورت ورقه‌ای روی نایلون پخشش کنید. مقداری زنجبیل، روغن زیتون و 4 عدد خرما رو له کنید و روی اون پهن کنید. روی کمرتون ببندید با نایلون و اجازه بدید تا 24 ساعت بمونه. خواص فوق‌العاده‌ای داره برای کاهش التهاب کمر. 1 ماه این کار رو انجام بدید، نتیجهش رو خواهید دید. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب آموزنده داشته، لطفاً لایک و سابسکرایب کنید تا به ادامه مطلب بپردازیم. روش سنتی که قدیمی ها در کشور ما هم بسیار انجام میدادن، استفاده از بادکش هستش. بادکش با ایجاد فشار منفی در ناحیه کمر باعث بهبود خونرسانی و جریان خون در ناحیه کمر و عضلات گرفته شده میکنه. اکسیژن رسانی بافت بیشتر میشه و اسپاسما برطرف میشه. اما یک نکته خیلی مهم هست در این رابطه وجود داره. مستقیم روی ستون و مهره‌ها استفاده نمی‌کنید، بلکه در کنارهای ستون و مهره‌ها استفاده می‌کنید. نتیجه خوبی داره. عرض کردم خون رسانیش بهتر میشه، اکسیژن رسانی بافت بیشتر میشه، گرفتگی‌ها به مرور برطرف میشن و شاهد بهبود کمردردتون خواهید شد. اما خط درمان بعدی از درون بدنه. یعنی چی؟ تغذیه بسیار مهم هست. رژیم غذایی در 1 تا 2 هفته اول حتما باید رعایت بشه. در وعده صبحانه میوه‌ها رو رنده کنید. 1 قاشق غذاخوری عسل یا شیر بادام اضافه کنید بهش. علاوه 1 تا 2 قاشق چایخوری پودر سنجد، چرا؟ چون سرشار از کلسیم هست، بهش اضافه کنید. خشکبار و آجیل رو هم خرد کنید، داخلش بریزید. یک معجونی تهیه میکنید برای صبحانه فوق‌العاده هست. دقت کنید نان و نشاسته‌ای اصلا استفاده نخواهید کرد در مدت درمان. در وعده نهار که وعده اصلی ما هست، 2 تا 3 بار در هفته راسته کمر گوسفند و همون شیشلیکی که به همین نام موسوم هست استفاده کنید در رژیم غذاییتون. باعث تقویت ناحیه کمر میشه، عضلاتش رو بسیار تقویت میکنه. به صورت کبابی یا آبپز میتونید استفاده کنید. در وعده شام هم 1 کف دست کنجد یا ارده کنجد علاوه 4 تا دونه خرما و میوه، اینها رو مصرف میکنید. اگر غیر دیابتی هستید میتونید ترکیب روغن زیتون و انجیر و خرما رو با هم دیگه استفاده کنید. خود زیتون رو هم میتونید استفاده کنید، اما دقت کنید مواد نشاسته‌ای و نان به هیچ عنوان استفاده نکنید. و البته نکته‌ای که داریم، هفته 1 بار غذای سرشار از کلسیم استفاده کنید، مثل کالجوش یا همون اشکنه. کشک و خرمایی که داره ویتامین د اضافه میکنه، گردو فسفر داره، حتما استفاده کنید. میتونید نخود رو هم اضافه کنید به رژیم غذاییتون. یک از حبوباتی هستش که فوق‌العاده هست برای تسکین دردهای کمر. سوپ یا آشی که با آب قلم یا با پای مرغ میپزید، چون خاصیت ژلاتینی داره پای مرغ، برای ترمیم بافت‌های آزرده مخصوصا برای دیسک کمر که تحت فشار بوده بسیار مناسب است. اینها رو حتما استفاده کنید. اما چند تا راهکار سریع و خیلی راحت برای افرادی که کمردرد و پادرد دارن ولی فرصتی برای انجام روش‌های قبلی ندارن. 1 نصف استکان نعنا رو علاوه مقداری پودر زنجبیل
با هم دیگه ترکیب کنید و اسپری کنید روی موضعی که درد داره، چه زانو هست چه کمرتون هست، و با نایلون روشو بپوشونید، اجازه بدید تا صبح بمونه. اما بین 1 هفته تا 40 روز حتما باید این روش رو استفاده کنید تا باعث کاهش التهابات کمر و بهبود دردش باشه. یک روش دیگه هم هستش که استفاده از نمک دریا هستش. نمک دریا میدونید خیلی خاصیت‌های خوبی داره برای انواع بیماری‌ها و انواع دردها. یک کیسه پارچه‌ای انتخاب کنید، داخلش نمک دریا بریزید، گرمش کنید و روی موضعی که درد داره قرار بدید. بسیار مسکن خوبی هست برای این کار. اما دوستان، به خاطر خاصیت فوق‌العاده درمانی که پای مرغ داره، لازم داشتم یک قسمت از ویدیو رو اختصاصا به این موضوع بپردازم. پای مرغ میدونید خاصیت ژله‌ای داره، مواد مغذی فراوانی هم داره. اجازه بده 6 تا 7 ساعت داخل آب جوش قشنگ بپزه، مواد ژلاتینیش رو پس بده به آب. مقداری دارچین، زنجبیل، روغن زیتون، نمک ارگانیک، ترجیحاً نمک دریا، و همچنین یک مقدار لیمو ترش، خیلی کم باشه، فقط به خاطر اینکه چربی خونتون بالا نره. داخلش بریزید و مصرف کنید. ببینید پای مرغ خاصیت ژلاتینیش ترمیم کننده هست برای بافت‌ها، کلاژن ساز هستش، آب رسانی میکنه بدن رو و غضروف‌های شما رو ترمیم میکنه. دیسک بین مهره‌ای هم اگه یک جور دید غضروفی مفصلی بهش داشته باشیم، چون باعث حرکت ستون مهره‌ها میشه، ترمیمش میتونه خیلی موثر باشه در حرکات ما و دردهاش رو بسیار تسکین ببخشه. پس حتما از پای مرغ در رژیم‌های غذاییتون استفاده کنید. اگر میتونید هر روز، اگر نشد حداقل هفته‌ای 3 مرتبه استفاده کنید و نتایج فوق‌العاده‌اش رو خواهید دید. اما 2 تا حرکت اصلاحی هم برای افرادی که خیلی سرپا هستند و از درد کمر و گرفتگی عضلات شاکی هستند. بعد از اینکه از سر کار برگشتید، توی خونه‌هاتون روی زمین دراز بکشید، پاهاتون رو به صورت 90 درجه روی دیوار قرار بدید. فکر کنید این خودتون هستید، پاهاتون رو به صورت 90 درجه روی دیوار باشه، هم برگشت وریدی بیشتر میشه، خون رسانی ناحیه لگن و کمر بیشتر میشه، به بافتاتون خون رسانی میشه و دردش و خستگی های عضلاتتون خیلی بهبود پیدا میکنه. یک روش دیگه این هستش که روی زمین به صورت تاق باز، کاملا تاق باز دراز بکشید، یکی یکی پاهاتون رو از زانو خم کنید و آروم با دستتون به سمت قفسه سینه بکشید. 10 ثانیه نگه دارید، آروم رها کنید و پای دیگر رو همین حرکت رو انجام بدید. درد ناحیه کمرتون خیلی تسکین پیدا خواهد کرد. همراهان عزیزم، متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید تا ویدیو به دوستان دیگه هم نمایش داده بشه. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.